şeyim bak. Küsür. Küsürsün. Cennetten. Küsür. زنها را خدا خواهد انشاءالله بسیار خار نکنه، خاریش میکشید. بسیار خاری که ساده مشینده ساده انشاءالله. به نفقه موندش رفته ساده بیچاره. میدانی زن حقش چند است؟ 4 ماه از خلاص. 4 ماه هنده اومده با خواهر گفته برفتن در کن. حضرت عمر عادل خدا خواهد، یکی شاهی که تمام دنیا را عادلیت کرد. شاهایی که امروز عادل هستند با کنیسوس هوای زندگی دارن. دولت ساخش کنیسوس ساخته دادگی حضرت عمر است. عمر میگد روز میگد دم میگیری شب تمامی شهر دو زده میبوند که چی حالت داره. یک جا برفت که میگد یک زن عرب نالش دارد، میگد خدا جان اگر میگد از خودت نمیترسیم یک آدم میآوردم کراوات میجنبم شون در خدا خواهد انشاءالله خدمت چی میشتاشه. حضرت عمر میبیند میگد میلرزد میشنود. اگر میآید حفصه گفته که زن رسول الله دخترشو بود، گفت دختر اینجا بیا همین راش گفت که زنک چند قد طاقت کرده میتونن. گفت پدر جان گفت 4 ماه طاقت کرده. ای 4 ماه بعد خود چه کنترل کنه میتونن. حضرت عمر قرار را که تمامی مردایی که در خدمت هستند در 4 ماه ایواز کرده شود تا که حقی درمان روز قیامت جواب نده. این ما شما یک میریم 5 سال، یک میریم 10 سال، یا نمی یک میریم 4 سال و 3 سال با اینجا باید خدا خواهد آریت نکنی بعد برش ناشم. انا رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم بین وقتی که خدا خواهد 13 زن داشت رسول الله، به یک روایت 11 زن داشت، موژیک بود. هر یک زنش کنترل نفقش میداد. مبادا اگر خدا خواهد سفر براید یک خمیر میگرفت رسول الله در درش یک سفر گفته می نیست. در این خمیرات همش کلوله میکردون بعد میونه زناش نمیپرتاب میگفت گیریکتی همش میگرفتن شایده میدیدن کسی این سفر براید رسول خیلی ماشمالی 1000 کیلومتر و 7000 کیلومتر سفر کردگی نیست. یک ماه هگی که خیلی 15 روزه 10 روزه 15 سفر زنش قطیش کرد. چون ای زنت آر میکنیم نیست؟ زن شما از کجا کم است؟ بیچاره خدا خواهد 4 تا اسمر زنش 4 تا خدا خواهد کیورنگ و بین صرف میکنی که بعد بختم نه خدا خواهد انشاءالله گوشت با کلاش میبری پله میبری تیلاگا میبری همین زن تنبیار زنت اکو میسی مسکوه 4 تا خدا خواهد کلاسکه زنش در پیش خود آراشت خدا خواهد اون مسکوه کلاس دم میگیره. خدا میگه که ولا تنکی المشرکات کافران را نکاح نکنی شما بزنی نگیره کافران را تو مسلمان را گیر انشاءالله خدا خواهد. این مسلمان در بنده با شما است. این مسلمان است که انشاءالله خدا خواهد این بیچاره 10 سال بشینه کفات پایسته همین باید 1 ماه 2 ماه شو بکنه سر. من چندین بچه ها را میدونم اینجا اومدگی است 1 سال نمیرد که زنش با برفت است. نه باید امروز ای پول موندی ای کار موندی قوتت برم کتنی علقت بزنن. این بیچاره زنه که مسلمان است که خدا خواهد مریم قتل شویم با قتلات کلاسکه کردن پیسه بودم خدا خواهد انشاءالله بیچاره خیلی تقدیری خدا ای خدا میترسه میگه شو راضی خدا راضی خدمت میکنه وای نمیکنه خدمت این نمون. یعنی مسلمان خدا خواهد دوست دار مسلمان ها که جایی بند زنای مسلمان که انشاءالله خدا خواهد زیر بنده ما شماست. همین از ظالمان سخن کنیم سخن بسیار است در اینجا سخن با پایان میرسانیم. امید میکنیم که انشاءالله از این صحبت ها بحره میگیریم همون عزیزانی من. اینقدر من گلندام در کنندنم باعث عزیزانی من پیشرفت شما است. من در الله میترسم من شما را دوست میدارم عزیزانی من. هر یکی شما برادری من هستید. انما المؤمنون اخوه خدا میگه مؤمنا به دیگر اکو دادرن. ما الحمدلله مسلمانیم ما شما را دوست میداریم. میگه از دوست داشتن ما اینقدر داد میگم اینقدر جان میکنم شاید که شما راه خوب بگیرید شاید که نجات یابین. الحمدلله همه تو نماز خوانید عزیزانی من نماز خوانید انشاءالله دروازه جنت برای شما کفت است. الصلاه مفتاح الجنه نماز کلید جنت. جنت کلید داره تماج نداره فقط روز قیامت تماج نیست پاسپورت کرده میره پاسپورت نمازه مگر روز قیامت میپرس از خدا کنی پاسپورتت
اگر 5 وقت نماز خون داشتی همین پاسپورت بشود. کارت کلنگی عزیزی من. نماز مانع کار نیست داری من. بامداد خون خدا خواهد انشاءالله تا نماز پیشین کار کن. نماز پیشین که 10 منوت 15 منوت پیشتر طهارت کن. بالا جا نماز برو 10 دقیقه در یک سود که 1 ساعت نماز بخونی یا نمی. فقط در بالا نماز امروز نمیتونی کن. نماز پیشین خونی تا عصر کار کن. عصر که خونی تا شام کار کن. شام خوندی تا خفتن کار کن. با شب خدا خود پیشی آیده کن. مرز کدنگی با سهر بخیز مسیل را با امداد خون. کار که خدا خود کارتم با برکه میشه. عمرتم با برکه میشه. شاید میگرد گر تو بنده خدایی گر پیروی قرآنی باید که نماز خونی. عزیزان من ما مسلمان حجتش نماز. عزیزان من از نماز کسی زیان کرگی نیست باور نکنه. امروز سایدای ما تلفن میزند گناه کرگی ها لک است. اینش تلفن میکنن من زنا کردم دامادم توبه کنم میشه. ویش میگد آدم کشتم. ویش میگد دزدی کردم فریبی کردم. لیکن یک آدم نگفته که من نماز خونش در بانکروت شدم دامدار. چکی نماز خونش دادم نیست. چوکی نماز برکه عمر است. نماز برکه خاندان است. نماز مهر و محبت است انشاءالله. آیلت نماز خونش باور که یک زنای میگه که اگر همین شوهرم داملا نماز خون شود چی کار باید میکنمش. در تای سرم برداشتش میکردم. بین زنها چقدر نماز خونش ما آرزو میکنن بیچاره. که همین نماز خونش شید خدا گوید خدا خواهد چی کار باید میکنمش. آبازی دارم آبازیش میدانم خودم مثل کودک. نماز خون شد از خدا بترسه. بین این زنها همین شما را میکنن. چون اکثر زنها نماز خون است. الحمدلله. لیکن ما مردها را نمیدونم چی بلا مزده که از نماز میگریزیم. از صحبت عالما حذر بکنیم. میترسیم صحبت عالما به هم گفتیم نشنوی جرا مقرر جزایا نبرو. حالا نشه امروز تمام دنیا در اسلام دومدگی هست. کدام اینترنت دارد 10 تا شیخ صحبت دارد یا نمی. هیچ نباشد یک چی گوش نکنی. بسنن بینیم چی چرتشه. اولا میگن نماز کن عبادت کن عراق نکن زنا نکن دزدی نکن میگد می اوجه تو فهمیدی درک کردی پیش الله نه حجت میشه. عزیزان من یک کامera میگم من کامera بترسیم. ما شما از کامera دنیای میترسیم طوری می کامera. از گوشه یک پیش ما اگر یک شکایت برن دوملا کامera کو کوچت نیست میگم. کشتش ما میگه بد گپ زنه. نه که ای کامera خدا نمیترسی که در کیچ فقط 2 تا کامera. همین دنیا دا اومدی خدا هم باطل فرشته استنافکش کم میمونه. استعیذ بالله کرام الکاتبین یعلمون ما تفعلون. خدا میگه کرام الکاتبین این فرشته های نویسنده آن چیزی که شما عمل میکنه میدانن میبینن. طرف راستنگیش ثوابات نیسته میراد. طرف چپنگیش گناهات نیسته میراد. روز قیامت وقتی که آدم عمرش با آخر رسید در کتاب سوال دادن که روچکه و یا چیه فرشته رنگش چیه روچکه جو گفتن همین چیلیکشون است. رنگش آبی دهنی ما و شما آبی دهن تر میکنن نیستر میکنن. ثواب تا ثواب گناه تا گناه. روز قیامت این دیل میشود. همین دیل را خدا خواهد گرفته پیش الله میریبد. ولی من خدا خواهد اگر اگان جنایت کنی پراکراتور چکار میکنن دیل میکشد پراکراتور دیل پر میکنن. دوری می چندم سوچی گناه کرد فلان دیلت پشت بعد بس سود نتاختمش بگه. دونی همین فرشته ها هم روز قیامت دیلت خدا خواهد در دست میتیان آچرت میسی پیش الله. آچرت ساده یک با یک الله سبحانه تعالی بس سود میکنه. بعضی ها همین دیلش ای راست میتیان بعضی هاش ای چپ میتیان بعضی هاش ای پیشتش میتیان. دست تای خورغه برمده ای قفص سینه دای ای گناه تا بسیاری شد. ای دستی راست گرفتی خدا خواهد روی سفیده. دستی چپ و ای پشت گرفتی جزا مقرره. اینا نبرم. برای من دیله سفید کیم روز. چند قدر آدم ثواب بسیار کنه دیله گناهش شفته می روند. چند قدر گناه بسیار کنی این سفیدش ادلیت بشه. ادلیت نکن گناه تاک ادلیت که حرکت که انشاءالله خدا قد گناه ادلیت شود. یک پاک یک فرشته مانند از این دنیا بگذر پیش الله بلا خدا قد به یک روی سفید انشاءالله خدا قد. نمازان هر 5 وقت بخونه خداتون خود. خانهاتون عبادت کنه. دختراتون بچهاتون تربیه های خوب کنه انشاءالله خدا قد. نجات در همین خلاص در دیگه جز نجات نیست. دیگه هیچ چیز شما هیچی نمیگردی. نه از قانون ترسید است نه از بنده ترسید است. اگر از الله ترسید باید دیگه
گویی که خدا دیده است هیچ کس نمیبینم، این ترس دیگره خدا خواهد. هر کی میترسد میگه مبارک بنده است، خدا مبارک میکنه این دنیا دم آخرت نه. در اینجا صحبت عزیزان من با پایان میرسانیم. مبادا اگر خدا خواهد گپای سخت داشتیم حضور ان شاء الله خدا خواهد از روی خدا خواهد عصبی گاه ها سخت گپ میزنیم، گاهی که منفیتی همه خدامون است ان شاء الله. من شما را دوست میدارم ان شاء الله، من شما نمیسوزم، ما نمیخوایم پیامبر بزرگوار رو ببینیم. یک شب میگه در نماز امت گفت، در رکوع گفت، در سجود گفت. عایشه گفت که این قدر امت میگویی؟ گفت حالی نیچی نیست، روز قیامت برپا میشه، همه از قبر خستن میشه، همه پیغمبرها وا نفسی میگن، من وا امتی گفته میکنم. یعنی وقتی رستاخیز شود آغاز، امتی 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 گفته خیزد باز. ایچالا شب و روز ما شما را غم خود، ما هم غم شما را میخوریم انشاءالله. ما نمیخوایم که یکان ده شما عذاب روز قیامت گرفتار شید. روز قیامت از بالای ما دعوا میکنی حال شما. تو بدی برفتی نون مخ گرفتی، چای مخ خوردی، یک بار نگفتی که نماز خون، یک بار نگفتی که از خدا بترس، نگفتی بترسی از خدا. به نماز دشمنی خدای عزیزان من، به نماز نشو هرگز ان شاء الله. خدا خواهد دائم با نماز شو، دائم فایز شو ان شاء الله. خدا خواهد این دنیا نم آخرت نم نجات میابی، این دنیا نم سربلند میشه. من یک ملکه میکنی شه، اگر زنت که معصیت کنی میگه اول هم آدمای نماز خون نگو که ملکه اون قبول شو نمی. حاضر ما بها داده در این دنیا فلان چی فلان ای پیستان چی فلان ای، خدا پگه بهای بالا الان بتیابد کاری کنی که روز قیامت ای زناگر خیر نگم خدا، ای عرخون نگه، ای دوز نگمو، ای قیمارباز خیر، ای فالبین خیر، ای بینماز خیر، ای شیطان صفت خیر نگه. عبدالله بنده خدا خیر فخر خدا خیر. اگر گناه نمازمت شما مثال میارم، اگر خدا خیر امروز شما رو پرکرار فیراد کنه، یکم گناه نداشته شیکو رفته درش پریده بزنی یا نمی چی من فیراد کردی از کارم بیزاوتا کردی جواب ده. وقتی گناه داشته شی چی کلیشه میکنی من، وقتی گناه داشته شی خدا خیر شاوک سکر میکردی نتاد میکنی خدا خیر این کوته یا کوته مسکوه دیده توریز قیامت هم همچنانه. گناه نداشته شی بسری بلند بیله سفید روی سفید پیش الله میره که ربی الله میگوی، پیغمبر محمد میگوی، دین اسلام میگوی. نباشید چی خدا خواهد میگیرید از خجالت. خدا خواهد انشاءالله تا گلوت عرق نظیر بکنه، تو از خجالت که از چی میگم پیش خدا هیچی ندارم. توشه چی است؟ نماز است. روزی محشر که جان گداز بوه اولی پرسیش از نماز بوه، یکمه نماز بپرسد ای دنیا ای دولت نه ای زن چند تا خونه کردی، چند تا بچه داشتی، چند تا ماشین سوار شدی، چند تن اوقات خودی نمیپرسیده، یکمه چی میپرسیده؟ ای نماز که بود کشید خدا خواهد اون که وید دیده خدا خواهد جنت بده، جنت خدا خواهد جای پاکه، جنت جای خدا خواهد مزه راحته. عزیزانی من جنت انشاءالله آرزو کنین، دعا کنین، هر روز از خدا پرس. پیغمبر دادن که وقتی که از خدا جنت میپرسه جنت خدا خواهد انشاءالله اعلا پرس، جنت پرس خدا خواهد انشاءالله. گناه نیست پرسین، فقط جنت داره مزه کنین خدا خواهد انشاءالله. می دنیا خوشرو زندگی کنی، همون دنیا هم خوشرو زندگی میکنی. همین دنیا را چطاق نکنی، همون دنیا هم چطاق جزاها مکافات داره. عزیزانی برمین امید میکنیم که انشاءالله خدا خواهد همه از این صحبت ها بهره میبریم انشاءالله. خدا خواهد من با خطا باشد گرفته میشه، شما رو نفارت با میبریم خدا خواهد انشاءالله دیگر جای دیگر نیکین خدا خواهد میگد دل نشین شد سخنم تا تو قبولش کردی، آره آره سخنی ایش نشانه داده. من اینا شما عاشق هست او بیاشقا ما گریخ بدن، همین عاشق هستی که خدا خواهد شما ساعت ها بلکه تا ابد اگر ما صحبت کنیم دیری خدا خواهد تر کردن نداره. و آدم ها میگیرزن اگر سخنی خداش نزد میکنی هم میکنن. اگر عالم بزرگتی اگر این قرآن گیرید در بعض آدمان اگر در شپریز زنیش ریاکسیا میتیم چون که وی وجودش همون سیاه وجودش خدا خواهد انشاءالله سیاهش دیگه، دل سیاهش دیگه است. نمیخواه این چیزا کسی دنیا را نزد نمیگه آخرت را بعد میبینه، کسی که آخرت را نزد بینه دنیا را بعد میبینه. برای این عزیزانی من انشاءالله خدا خواهد هممون رو به خدا بیاریم، طاعت کنیم، عبادت کنیم، از الله ترسیم. خدا خواهد یک رشته سخن خدا خواهد انشاءالله با قاریا میکنیم، یک تلاوت میکنیم و یک دعا میکنیم انشاءالله. صحبت پوشیدش ده اعلام با شما با صدای آمانه شدن را فراموش نکنید.